توی ویدیو میخوایم در مورد ویژوال کلکولیشن صحبت کنیم. اگه هنوز فرق بین میجر و ویژوال کلکولیشن رو نمیدونی، اینجا داری یه اشتباهی میکنی که کل تحلیلتو خراب میکنه. کل سیستمی که تا الان، کل گزارشی که تا الان ساختی رو کامل خراب میکنه. هر کدوم از اینها بچه به درد یک نقطه میخورن که باید ازش استفاده بکنیم، اونم در جای درست. اگر اشتباه استفاده بکنی قطعا تحلیلت رو خراب میکنه. تا آخر ویدیو با من باش، میخوام بهت بگم که ویژوال کلکولیشن یا میجر و اون کالمی که با همدیگه تا الان در موردش صحبت کردیم هر کدوم کجا استفاده میشه و بهترین نقطه‌ای که ازش میتونیم استفاده کنیم کجاست. بریم با همدیگه تو نرم افزار موضوع رو با هم ببینیم. همونجور که دارید میبینید من اومدم و یک رانین توتالی روی مجموع عددم قرار دادم به صورت میجر، اما من هدفم فقط نمایش روی یک ویژواله و نمیخوام دیگه میجر بابتش نوشته بشه. اصلا میجر نوشتن واسه یک رانین توتال اشتباهه. ما میخوایم روی یک نمودار این موضوع نمایش داده بشه و تمام. اوکی؟ پس مشکل ما اینجا اینه که من نمیخوام میجر ایجاد بکنم و میخوام به نوعی فقط روی یک ویژوال رانینگ توتال من نمایش داده بشه و تمام. یعنی نمیخوام ویژوال دیگه‌ای درگیم، نمیخوام میجر دیگه‌ای نوشته بشه، نمیخوام کالم جدیدی اصلا هیچ کدوم. فقط میخوام نمایش روی یک ویژوال اتفاق بیفته. خب از سپتامبر 2021 به بعد خود پاور بی اومد یک آپشنی اضافه کرد به عنوان نیو ویژوال کلکولیشن. حالا داستان از چه قراره؟ اگر از ورژن های سپتامبر 2021 به بعد داری استفاده میکنی، این فیچر رو باید بری توی آپشن و توی گزینه پریویو فیچرز فعال بکنی و بیای ازش استفاده بکنی، ولی تو ورژن های جدید به صورت اتوماتیک این فعال هست. توی ورژن های دیگه هم داره درست میشه. نکته ای که بسیار مهمه اینه که بچه همه ویژوال ها تقریبا الان بیشترش داره این موضوع رو کاور میکنه و از نیو ویژوال کلکولیشن میتونید توش استفاده بکنید، ولی خب خیلیاش هستن. کاستوم ویژوال ها هم بسیارش هست که هنوز این موضوع رو کاور نمیکنه. خب من میام اینجا و این ویژوال رو دیلیت میکنم، اینم دیلیت میکنم. اگه موافق باشید با هم دیگه از اول این موضوع رو بررسیش بکنیم. خب یک لاین چارت دارم، میایم اینجا بزرگش میکنم، فوکسه میکنم، همینجا میگم مانس رو داشته باش. اوکی، دقت کنید و میایم اینجا و از سیلز هم استفاده میکنم. خب من میخوام اینجا موضوع رانینگ توتال رو در ماه برای من محاسبه بکنه و من ازش استفاده بکنم. خب اینجا نگاه کنید توی کویک میجر وقتی شما کلیک میکنید، من میام اول اینجا فرمولش هم بچه به راحتی میتونید فرمولش هم بنویسید، مشکلی نداره. من اینجا از سیلز استفاده میکنم، ببخشید سیلز استفاده میکنم و فیلدش هم میذارم مانس و از اوردر دیت گزینه دیت هایرارکی مانس یا اوردر، ببخشید از این اوردر دیت استفاده میکنم و اد رو میزنم. دقت بکنید بسیار ساده، همین موضوع رو برای من کامل ساخت. اوکی و میبندیم اینجا، همه لوکیشنشو میبندیم و از اینجا موضوع دیگه خیلی جالب میشه. من دیگه نیازی به این دوتا ندارم. نگاه کنید رانینگ توتالش که میزنی خودش داره محاسبه میکنه. اوکی، ولی ما موضوعمون این بود که اول از خب رانینگ توتال روی این موضوع میجر برای ساختن گزینه اشتباهیه که کاملا درست هم هست، کامل اشتباهه و نمیتونیم ازش استفاده بکنیم. یعنی جای استفادهش اینجا نیست بچه ها. حالا میایم چیکار میکنیم؟ اینجا گزینه داره به اسم ویژوال نیو ویژوال کلکولیشن. خودش نگاه کنید
داره داخلش. یعنی من اصلا نیازی نیست رانینگ سام رو بزنم، خودش میاد میگیره برای من. نگاه کنید، رانینگ سام رو میزنید، رانینگ سام فیلدش رو بهش میدید که من اینجا نگاه کنید میام از سیلز استفاده میکنم و سام سیلز و میگم که اوکی برو تستش کن ببین چجوریه و تمام برای من ساخت. یعنی من نیازی نیست که واقعا برم اونجا برای یک رانینگ توتال که میخوام روی یک ویژوال نمایش داده بشه بیام و سختی زیادی بکشم میجر بسازم براش. حالا از کویک میجر که استفاده بکنیم خیلی ساده است. اگر میجر خودتون استفاده کنید که بازم سختی های خودشو داره که بخواید بنویسید، ولی خب نیو ویژوال کلکیولیشن به راحتی این کارو براتون انجام میده. بالا خود ویژواله، پایین یه حالت تیبلی داره بهت میده که نتیجه رو دارید میبینید که داره با هم دیگه جمع میکنه میاد پایین و کاملا هم درسته. و پس یه بخش بالا بهتون میده که اون ویژوالتون رو دارید استفاده میکنید، پایین هم یه بخشی بهتون یه کادری به حالت تیبل بهتون میده که برای نمایش، بالا هم بهتون جاییه که میاد فرمول محاسباتی رو براتون مینویسه یا خودتون مینویسید یا شرطی قرار میدید که اینجا به راحتی با ویژوال کلکیولیشن میتونید این موضوع رو کاور کنید. خب من برمیگردم نگاه کنید به همین سادگی اینجا هم ببینید برای من کامل ساخت. حالا یه نکته دیگه که وجود داره، من میام اینجا از یک تیبل استفاده میکنم و میام از پیپل از مدل داده ایمون استفاده میکنم. یک ریژن دارم یک سیلز دارم. اوکی تا اینجای موضوع و فوکس میکنم وارد میشم و گزینه نیو ویژوال کلکیولیشن رو من میزنم کاستومش میکنم. میخوام خودم بنویسم اسمش رو هر چی دوست داشتید بچه ها میتونید بذارید. من میذارم تست طبق روال قبلیمون و شیفت اینتر. از همه اون فانکشن هایی که شما استفاده کردید تا الان یاد گرفتید میتونید استفاده کنید، هیچ مشکلی نداره. من میگم ایف اگر ببین لاجیکال تست من میگم که ریژنال منیجرم ببین کامل برای من میاره، ببین کامل برای من میاره مساوی با فرد سوزوکی بود. خب بیا برای من یه کاری انجام بده دیگه، بیا به من بده تگ ترو، اگه نبود بده فالس. خیلی ساده بچه ها، خیلی ساده. من دابل کوتیشن و پرانتز رو میبندیم اینتر. پس ببین بچه نگاه کنید الان چون فرد سوزوکی که من اینجا ایجاد کردم، ببینید فرد سوزوکی که من اینجا ایجاد کردم، اجازه بدید من ادیتش بکنم بچه. ادیتش هم دقیقاً از همینجا یه کنارش یه علامت ادیت ویژوال کلکیولیشن بهتون میده که میتونید استفاده کنید. نگاه کنید فرد سوزوکی رو با دبل ای من نوشتم، با یک ای بنویسم ببینید ترو رو به راحتی برای من برگردون. این هم همون ترویی که من دارم. خب پس من نتیجه رو فقط اگه میخوام روی ویژوال نشون بدم خب اشتباهه بخوام برم روی میجر دیگه. رانینگ توتال و مواردی که مووینگ اوریج ها اینا مواردیه که بچه‌ها شما اصلا نرید سمتین که میجر براش بسازید. اگه میخواید روی یک ویژوال نمایش بدید که مقصد هم هدف هم یک ویژواله، شما باید از ویژوال کلکیولیشن استفاده کنید. اما نکته ریزی که گفتم آخر ویدیو بهتون بگم اینه که این مواردی که من دارم الان بهتون آموزش میدم فقط روی خود دسکتاپ پاور بی آی هستش، یعنی به صورت کلود استفاده میشه و هنوز به نسخه RS ریپورت سرور اضافه نشده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.